سلام عزیزان، به این ویدیو خوش اومدید. در منطقه شهرک غرب تهران هستیم و قصد داریم با مرکز خرید پلاتین بیشتر آشنا بشیم. مرکز خرید پلاتین در سال 97 شمسی افتتاح شده و علاوه بر واحدهای تجاری امکاناتی مثل رستوران، کافی شاپ و سینما رو هم در خودش جای داده. مرکز خرید پلاتین با 65,000 متر مربع با طراحی کروی شکل در شهرک غرب قرار داره. این مجتمع بزرگ 14 طبقه داره که 8 طبقه اون واحدهای تجاری هستن و مابقی طبقات برای پارکینگ در نظر گرفته شده. به علاوه 302 واحد تجاری در این ساختمان قرار داره که البته بخشی از اونها فعالیتی ندارن و خالی هستن. برندهای معروفی تو این مجموعه وجود دارند مثل ماسیمو دوتی، نایکی، سیاوود، لگو و مارالچرم. همه این برندها در این پاساژ محصولات خیلی خوب و با کیفیتی رو ارائه میدن. به همین دلیل قیمت محصولات تو این مجموعه تقریبا بالاست. جالبه بدونید که اولین مرکز مراجعه حضوری دیجیکالا برای ارتباط با مشتریان و ارائه خدمات هم در سال 97 توی مجتمع پلاتین افتتاح شد و هنوز هم اونجا فعالیت میکنن. مرکز خرید پلاتین در فاصله چند دقیقه‌ای از میدون صنعت قرار داره و از سه طرف به بولوار فرهزادی، خیابان سیمای ایران و مجتمع مسکونی پردیسان منتهی میشه. دسترسی به این مجتمع بسیار آسونه. اگه خودروی شخصی دارید از طریق بزرگراه‌های چمران، همت و شیخ فضلالله، اگه با مترو میاید خط 7 متروی تهران و ایستگاه میدان صنعت و اگه با اتوبوس میاید اتوبوس‌های زیادی به میدان صنعت میرن مثل میدان هفت تیر، میدان انقلاب، میدان رسالت، پایانه آزادی و غیره. ساعت کاری این مجتمع همه روزه از ساعت 10 صبح تا 11 شبه و سینمای پلاتین تا 2 بامداد سرویس دهی میکنه. پردیس سینمایی پلاتین در طبقه 5 واقع شده و به دلیل نزدیکی به میدون صنعت و امکانات رفاهی یکی از بهترین سینماهای غرب تهران محسوب میشه که از سال 96 فعالیت خودش رو شروع کرده.